سلام. تو این ویدیو میخوام ببینیم چطوری باید مموری کارت یا فلش یا هارد دیسکای کراپ شده رو ریپیر بکنیم. بریم برش. خب همینطور اول CMD رو باز میکنید. روی ران از ادمنستریتور بزنید. yes. خب اینجا CHK DSK G. این G رو میتونه نام درایو باشه که فلش هست. اینجا باید حرف درایوی که اون فلشتون هست رو بزنید. مثلا الان اگه بریم جیه روی جی میزنید. نقطه /f /x /r. این جی رو باید با گوشی بنویسید. اینتر میزنید. خب الان مشکل اینه که فلش که من دارم فلش سالم و فلش شما خراب. خاطر همین اتفاقاتی که اینجا رخ میده احتمالاً برای شما فرق میکنه. بعضی که این اتفاق تموم شد روی اکسیت بزنید یا اینجا این گزینه رو بزنید بیاید بیرون. و متد دوم روی استارت اون کلیک راست بکنید. وارد دیوایس منیجر بشید. یه دونه از یونیورسال سریال باس. اینجا این گزینه یونیورسال ماس استوریج دیوایس کلیک بکنید. کلیک راست یا آن اینستال دیوایس بزنید. خب حالا اینجا روی گزینه یونیورسال سریال باس کلیک بکنید. روی گزینه اسکن فور هاردور چنجز کلیک بکنید. حالا دوباره روی این گزینه USB ماس استوریج دیوایس کلیک بکنید. راست کلیک آپدیت درایور سرچ اتوماتیکلی فور درایورز کلاس. حالا این گزینه رو ببندید. متد سوم CMD رو باز بکنید. دوباره با نظر ادمنستریتور yes. اینجا دیسک هارد رو سرچ بکنید. لیست والیوم. خب الان تو این گزینه فلش من این گزینه والیوم 6 من همین رو انتخابش میکنیم. بریم سلکت میزنیم. فاصله والیوم 6. خب حالا اینجا کلین رو میزنیم. بعد اینجا create space partition خب حالا تایپ بکنید اکتیو فرمت fs مساوی فت 32 کویک. حالا اینجا فت 32 اشتباه نوشته شده. دوباره دستور میزنیم. این اس رو باید حذف بشه. دوباره اینتر میزنیم. حالا اگزیت رو بزنید. دوباره اگزیت. خب این هم از این امیدوارم که این ویدیو براتون مفید بوده باشه. لطفا ویدیو رو لایک کنید، چنل رو سابسکرایب کنید تا ویدیو بعد.